یا آدم چه رقم یک آدم است؟ آیا در اون وقت هم حق میگه یا در اون وقت دیگه کفر میگه؟ در اون وقت هر چی که از زبانش برآمد. ببینید که حضرت عمر صاحب چقدر تشخیص صحیح میکنه. این از سخنهایش است که باز تکرار میکنیم. میگه برای تشخیص پرهیزگاری یک انسان بر روزه و نمازش تنها اکتفا نکنه. اول ببین که سخنش راست باشه. دومی که امانتی که برای سپاریده میشه او امانت خیانت. سومی که در وقت خشم و غضب و قهر این آدم برای اعصاب خود مسلط باشه، حرفایی را نزنه، کسی را نکشه. ببین بسیار قتل‌ها که واقع میشه در حالت خشم میشه. چند سال پیش یک اخبار را میخوانم در اونجا آورده بودن که در چین یک نفر میخواد یک جای پارک کنه موتر. وقتی که موتر پارک میکنه میخواد پارک کنه، خانم هم در اینجا آمده کوام پارک. خود کلمکلشان میشه میگه ما حالا آمده، میگه ما حالا آمده. و هر دو بسیار نمیخوان که یک حرکت صبر بکنن بگذارن. این آدم از موتر خود پایین میشه، این مرد میگه این جای ماست. این خانم بیچاره میگه نه از ماست. خیر این مرد از دستی که اعصابش خراب میشه این تفلک از زیر میگیرم تو بالا میکنه در زمین میزنه. کمی میزنه مثل یک تربوز بزنه. همین رقم بیچاره تو جای به جای میشه. این موتر میشنه خراب میشه. و پلیس دنبال از این میشه. بعد از چند سال دیگه حکم اعدام میشه. ببینید که چند لحظه انسان اما اعصاب خود از دست میدن، یک کاری را میکنه که او جبران ناپذیر. این همیست که خداوند در قرآن از روشان بکرات میگه که صبر واستعینوا بالصبر والصلاة. شما مدد بجوید، کمک بجوید از صبر و از نماز. یعنی سلاح مومن در این دنیا صبر و نماز است. ببینید که صبر مقدم به نماز آورد خداوند. بسیار کسایی که نماز نمیخوانه هم اونا صبر ندارند. باز اوقات برادرای عزیز محترم ببینید که ما به چه حالت هستیم. در این داخل مسجد برادران اون چوکیایی که مانده شده برای کسانی که اونجا فاتحه داران در اونجا میشینن و تماشا میکنن که چند نفر اونجا نماز میکنن. شما ببینید که چقدر ایمان ما ضعیف است. ما از کجا کامیاب شدیم؟ چون ایمان وقتی که ضعیف شد اعمال بسیار سخت میشه. اینا در حالتی که سابق خوب بود که در بیرون میششتن یا بیرون میبرامدن، ولی در اینجا باز یک تعداد انسان ها دیده میشه باز اوقات روز نه در سر از او چوکی ها ششته و خلاص هنوز هم در فکرش هم نیست که میگه یک فرض خدا ادا میشه و این انسان مغرور نادان همونجا کراش. اگر بینی که نابینا و چاه هست، اگر خاموش بنشینی گناه هست. این وظیفه تک ما هست. کم چو افراد دیدیم بسیار به خوبی نه که جنگ و غالمغال کشمکش هیچ کس به زور نماز خوانده نمیتونه، ولی حرفایی باید درش بزنیم و خودش خجالت بکشه که والا یک جرمی را ما مرتکب شد. بسیار به الفاظ خوب، نه جنگ نه غالمغال نه کشمکش. چرا اخلاقیات بسیار مثلا میگه در همسایگی یک نفر دهقان بود. در همسایگی از این یک شکارچی بود. خب این شکارچی سگی داشت و آدم بسیار ببندوبار هم بود. سگ ازی در اون جایی که کشت میکرد در اون زمینی سگ ازی میرفت خرابی میکرد. هر روز این میامد دروازه را داخل باغ میکرد. این نفر میبرامد برادر این سگت باز آمده خرابی کرد. بسیار فکرش خراب میشه. خب مگم یه حرف گوش نمیده قطعا. خب یک وقتی مجبور شد و رفت به محکمه پیش قاضی رفت. گفت همسایه من اینی رقم سگ داره و باعث اذیت میشه، به کرات هم گفتیمش. گفت چی میخوای؟ قاضی یک انسان بسیار حکیمانه برخورد میکنه. گفت چی میخوای؟ من گفت من میخوام که جریمه کنم. گفت جریمهش آسان است مگم ببین دو مشکل برات پیدا میشه. یکی که این همسایه تو به یک دشمن برات تبدیل میشه. دومی که از کجا که باز سگ ازی نکنه، باز خرابی نکنه. این تضمین نیست. گفت چی کنم؟ گفت امروز که رفتی خانهش در باب ای که برامد تو گوزفندا داری یک بره را توفه بده. گفت این بره است رقمه برای خودت همین یک توفه چون همسایه مثل.
بابا این تمام روز زمین ما را خراب بکنن، روز مقبره بده. این چی حال است؟ چه رقم قضاوت است؟ ببین من برات میگم دلت میکنی دلت نکنی نمی راهش است. خورف خانه که خانم خود مشورت کرد. بسیار وقتا مشورت بسیار خوب است. با امرهم شورا بینهم. ببین خداوند در قرآن میگه که شما مشورت بی مشورت هیچ کاری روایت نکنید. مشورت بسیار خوب است. این که خانم خود مشورت کرد، خانم هم یک خانم بسیار آگاه والا بسیار خوب گپ زدی، برو پشت میز از این غرورت پایین میشو، برو امو یک برس بتی امو را بتی ببین چی فایده میده. اون دروازه را که در باغ کردی برآمد، باز آمدی باز چی سر خرابی کرد؟ گفت نه خرابی نکرده، بسیار تشکر میکنم. دو سه روز سگ تو در زمینای من آمده کشت مرا خراب نکرده، این برق از طرف من برای خودت توفه. بسیار تشکر، خیر ببین خدا خیرت بده. خونه بدی تشکر دیگر. خب آدم میره دنبال کار خود، یک دو روز بعد خانه ازی تک که میبینه که نفر آمده در دستش هم یک هاوی شکار کرده، میگه من روز هاوی شکار کرده و میام برای خودت توفه. دیگر روز میبینه که در مداخل خانه خود این یک جایی برای سگ خود جور، یعنی روابط چی میشه؟ حسنه میشه. این همیشه یاد ما باشه که یک چیزی را به فشار نباید ما شما او را تغییر بدیم. خصوصا در اینجا اگر میبینیم که اولاد نماز نمیخوانه، کوشش بکنیم که به خوبی، به نرمی، به لطف و مهربانی. اگر یک برادر جمعه نماز نمیخوانه، کوشش بکنیم که به آرامی برش بگوییم محترم ببریم میشه در کوشش برادر عزیز محترم اینجا نماز خوانده شد، چی مشکل داره؟ سعی تو اگر تو نماز نخوانی یا اولاد نماز میخوانه، اگر خودت به این مسائل توجه نکنی، هیچ کس دوست نداره که اولادش از دین برای او وقتی که خودت یک الگو نباشی اولاد از کجا. خب یعنی منظور عزیز که با نرمی و خوبی آدم میتونه که بسیار چیزا را تغییر کنه. خب دیگه سخن حضرت عمر رضی الله عنه است که کار امروز را با فردایت مینداز. سعی کنید سخن کار امروز را با فردا مگذار، تنبل مباش، وقت شناس و اهل نظم و انضباط باش. ما عادت داریم میگیم برو صبح باز میکنیم، برو صبح باز میکنیم. اما یک کسی بود که در یکت ما بود، یک بچه بسیار تنبل بود. لباسا را ما میرفتیم میشیم میگفتیم بیا که بریم که لباسشویی، میگم برو باز من صبح میکنم. تمام لباسا پیرنهای چرک باز که چرک میشد کلش پاکا را که از خانه میآورد دورا میپوشید باز چرک میشد کلش که باز چیز میکرد در چرکا میپالید که کدامش کم چرک از بازو را میپوشید. تا که رخصتی ها میشد دور در یک بوجه منداخت که مادرش در اون خانه میشه. خب یک روز برش گفتم مادر چرا که تنبل هستی، بیا که بریم کارا را بشیم. خب و میگه اهل نظم باش، کوشش کن که کارا را به نظم پیش ببری. اما از تنبلی یاد کردیم، میگه پادشاه بسیار تنبل بود. انسان که تنبل آموخته شد میخواد کارش را نگاه کنه. همیشه کوشش بکنیم سر اولادا کارش را بکنیم بچیم خودت. چرا خوب اما تو اگر تنبل آموخته شد منتظر است که یک کسی باز برای زو بره. یک وقت ما یکی از این دوستا بگم یکی از این بچه ها میامد ملکی ما بسیار تنبل بود، دور از من سال نمیه اسمش هم نمیگیرم، میخواد گفتیم غیبت میگم. یک روز همونجا ششته بودیم، یک روز مادرش به من زنگ زد گفت این بچه بسیار تنبل است، همین نانه که میخورم و خواب نمیبره که در پیش دستشوی اونجا بانش در سر میز همونطور میمونه میخورم. و یک روزی آمد شد در تعلیم ما برش گفتم بسیار زحمت میشه ما مصروف هستم اگر یک گلاس آب از این چیز که یک گلاسی که من در اون چای خوردم دیگه دادمش گفتم یک گلاس آب برای من لطفا خیستم دیدم که آب آورد امو شمر همه قده نکده که شمر او کش کنم ببینین تنبلی. گفتم برا در دلم گفتم مادرت بسیار بیچاره تو بیبی از دستتم. خب این پادشاه میگه که اینقدر تنبل بود که بسیار زیاد. یک وقت ریزش کرده بود، یک نفر استاد کرده بود که بینیش پاک. نفر سر میگه که بینیش میامد باز بینیش پاک. خب یک دفعه می پادشاه برای این نفر صدا کرد گفت بچه صحیح پاکو. این نفر گفت صاحب همی فینش خودتان بکنید. همی فینش خودتان بکنید. یعنی حضرت عمر صاحب میگه تنبل مباش، کار امروز و فردا نگذار، اهل نظم و انضباط باش. باز میفرماید که تلاش و کوشش و کار بهترین سرمایه زندگی است. همیشه تلاش سعی و تلاش به خاطری که تنبلی غلط است. آدم باید کوشش بکنه که زندگی دنیوی خودم جور از طریق حلال.
اینجا میگه تلاش و کوشش بهترین سرمایه زندگی است. یک روز میگه مبارک جای تیر میشد، دید که یک زمین بوره است. زمین بوره اون زمین میگه که کشت نکنن، یا نبود تو خارا سوز کنه بانه. میگه این گفت زمین از کی است؟ گفت از فلان شخص خاص شد. گفت چرا این زمین کشت نمیکنی رقم مونده؟ ولا وقت نیست. گفت فردا بیا ما هم کدت کمک میکنم که زمین بیل بزنیم کشت کو که از استفاده شد. خود امیرالمومنین که از این میره فردا زمین از او بیل میزنه و او آدم کشت میکنه. شما ببین امیرالمومنین سبحان الله. اینجا میگه که تلاش و کوشش و کار بهترین سرمایه زندگی است. و یکی از والیای خود میگه طوری رفتار کن، یعنی در ولایتی که تو داری طوری رفتار کن که نیکوکاران از تو در امن باشد. یعنی کسانی که نیکوکار است از تو در امن باشد و بدکاران از تو در هراس باشد. انسانی که بدکار است از تو بترسد، انسانی که نیکوکار است او از تو در امن باشد. این رقم رفتار کن که تمدن. خب بعد تقدیم سخنها بسیار زیاد است. انشاءالله در جلسه بعد سر دیگه از سجایه حضرت عمر رضی الله عنه حرفای خود داشتیم که خداوند برادرایی که آمدن همه ما شما را خداوند اجر بده. برادرایی که زحمت میکشن در رأس هستن اینا را خداوند زیادتر اجر بده. دیگه خداوند وطن ما شما را آرام بسازد. دیگه از این کشمکش ها خلاص شوند. در همین هستیم، در همین کشورها که هستیم، خداوند ما شما را در حفظ و امان خود داشته باشد و توفیق از این برای ما بده که ما بتونیم این دین ترویج بکنیم و دین عمل بکنیم و به طرف خیر و صلاح کنیم. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین. الحمد لله.